چقدر شری. منو میگی؟ بله محبوب که شر نیست بنده خدا یه نمیشه. من از بچگی واقعا همینقدر شیطون بودم، ولی خب واقعا اونجا شیطون نبودم. من چون عشقمو پیدا کردم واقعا دیگه عاشقش شدم دیگه. من شیطون نبودم. وقتی که تو سیلی میخوری آیا واقعا محکم بوده، خورده، کشیده شده؟ این نوع فیلم برداری جوری بوده که انگار کتک خوردی؟ من واقعا گوشواره تو گوشم بود و پشت گوشم زخم شده بود. برای چی باید یه آدم منو بزنه؟ سر چی؟ سر اینکه تو کف بوده، سر اینکه نتونسته منو داشته باشه. فقط میگفتن آقا نه فیزیکی درگیری داشته باشید نه اینکه فوش بدید. حالا من که تو قسمت فوشش ریدم خب ولی اون روز دقیقاً فکر میکنم به من یه اخطاری دادن چون گفتن خیلی فوش داری میدی. من دیگه میخواستم چه میدونم نمیدونستم چیکار کنم، واقعا شوک شده بودم. میگفتم انا پاشم مثلا یه هولش بدم، پا میشن میگن که اینجوری جریمه میشی، قرارداد فسخ میشه. من خودم دقیقاً یکی از دلایلی که خیلی ریاکشن ندادم میگفتم آقا این اگه خورده باشه با شدت خورده باشه قطعاً تیم کارگردانی خودشون الان وارد عمل میشن. من منتظر بودم نه اصلا خبری نیست. خب واقعا شاید اگه یه مقدار گذشته بود یه ریاکشن بهتر نشون دادم. خودم اصلا حال نکردم با ریاکشن خودم اونجا. ترانه فکر کنم قبلش تو این برنامه با علی بودی درسته؟ میشه گفتی هماره. آیا واسه این بوده که آره واقعا الکی بود. دلیل جدایی چی بوده؟ من از اولی که وارد این برنامه شدم دوست داشتم که برم جایزه رو ببرم، دوست داشتم برم که اشغال کنم یا هر چیز دیگه. یعنی اول هدفت عشق ابدی نبوده، جایزه ابدی. آفرین، عشق ابدی نبود. آفرین. ولی اولی که وارد شدم اصلا علی تایپم نبود خدایی، ولی اون علی واقعا عاشق من شد و اینکه حال کرد با من و واقعا هم حق داشت که با من بیشترین عاشقی تو این برنامه کی شد؟ علی بود؟ یعنی بیشترین کسی علی کلا عاشق پیشه است، کلا عاشق دخترای خوشگل. من فکر نمی‌کنم بیشتر از ما کسی در ادامه هم بتونه عاشق هم بشه. نه با محمود وارد رابطه شدی واسه این بود که عاشق شدی نه اینکه حزم نشی. واقعا عاشقش شدم و واقعا دوستش داشتم و فکر نمی‌کردم یه لحظه بتونم که توی مثلا فکر کنم دبیرستان این حسو داشتم. اصلا چه درست چه غلط حال کردم پشتش باشه. دوستم نداشتی؟ دوستت داشتم خیلی مخصوصا. دوستم نداریم. حالا چرا از فونا کی دزدید؟ والا ما نفهمیم آخه. فیلمش من چند روز پیش اتفاقا داشتم به این فکر می‌کردم که شاید اصلا یه بازی بوده نمیدونم. کی برنده میشه؟ برنده رو بذار با یه لبخند بدیم. بیشتر نمیخوام و بعدش یه سوالی می‌پرسم بعدش توضیح بده. قبل از اینکه بیای تو این برنامه دوست پسر داشتید یا محمود جان شما دوست دختر داشتید؟ من که کات کردم خدا رو شکر، تمام مدارک و سنداش هم هستش. تایلند کات کردیم. پاسپورت تو هم پخش میشه. تو چی؟ تو قبلش دوست پسر داشتی یا کات کرده بودی؟ من دوست پسر نداشتم و اینکه نمیخوام راجع به این قضیه و این آدم صحبت کنم چون این آدم به نظر من واقعا برای من مهم نیست. آیا کات کامل بودید یا تو وسطای در؟ بله من کات کردم. مثلا میشه گفت که یه آدمی مثلا با یه آدمی کات میکنه ولی اون آدم نمیخواد بیخیالش بشه. آفرین یه کلیک میکنه رود اینجوری کپی پیست میزنه رو همه داستاناتو اینجوری میاد. واقعا سخت بود. آره. حالا حرفای اونو نشیدم، من چیزی که دیدم میگم. قرارم نیست بشنم، فقط دارم چیزی که دیدم میگم. اومده از خونت ویدیو گذاشته فکر کنم، بعد عکس پاسپورتتو پخش کرده، اومده گفته تو این با من بوده رفته تو این برنامه. این قضیه چیه؟ چون بعد اومده گفته که شما دوتا برنده شدید. اگه بعدن شما برنده شید این از کجا میدونسته؟ آیا تو باهاش در تماس بودی، بهش میگفتی؟ این چجوری اینا رو فهمید؟ اگه واقعیت آدم به زور میخواسته توی زندگی من ورود کنه یا به خاطر فالوور یا به خاطر ممبر یا هر چیز دیگه. چرا پاسپورتتو ول میکنی تو خونه که ازش فیلم ببینی؟ به خاطر اینکه اون آدم به زور وارد خونه من شده و محمود اینو در جریان داشته اون موقعی که باش نه کلید نداشته. بذارین محمود دیگه من بچه اصلا خونه‌شو عوض کرد سر این آدم. بعد دوباره خونه جدیده. خب ما تو ترکیه مثلا شما اگر یه جا نت میگیری مودمو باید بری به اون شرکت پس بدی. اینجا هم همینجوریه. اون مودم رو آره این سر این مودمه که تو اون خونه قبلیه بوده این پسره میاد مثلا یه جا باش 3 تا 4 تا کوچه بالاتر از خونه جدیدش قرار میذاره، مودم رو وسایلشو بگیره فیلم برداریم. بعد پسره میفته دنبالش و ورود میزنه توی خونه. خب چرا شکایت نکردی ازش؟ این ورود کردم. من
وکیل دارم، شکایت کردم و قانونی دارم این قضیه رو پیگیری میکنم. میتونم بدونم پسره از سمت پسره نیومدن بهت پیام بدن چه میدونم میزنیمت؟ چرا؟ به من فکر کنم شاید روزی 3 تا خط جدید من بلاک میکردم. آدمایی توی این برنامه بودن که نقطه ضعف منو میدونستم و اینکه با اون آدمی که واقعا نباید و من آدم حسابش نمیکنم کانکت شدم و شبایی که مجبور بودم توی اتاق بخوابم باشون اون آدما بالا سر من نمیذاشتن بخوابم. حتی اس هم داشتم که پاتو میگیرم ببینم بازم ترانه دوست داره رو ویلچر یا نه. محمود جان نه چرا ماهرخ برای تو گریه میکرد؟ والا ما نفهمیدیم فازش چیه. چرا آقا همه با شما لجن؟ مثلا خانم طناز، آقای شاهین، اصلا اون اکیپ چرا اینجوری ان؟ ما بکنم آدمای تو کوم نروی هستیم. یه حجمه الکی هم بوده خب پشت ما و پشت ایشون، یعنی پشت ایشون که دیگه ببین مثلا تو این برنامه قشنگ مشخصه از یه جایی به بعد الکی همه میخوان بریزن رود. بازیه اسمش عشق ابدی بود ولی واقعا یه چیز شبیه مافیا بود. باید ذهنی میرفتی جلو. پس بگو که از همه بیشتر بدت میاد. تناس چرا؟ به من نمیخوره. به ما نمیخوره. یعنی پسرا هم یه اسم بگو که از همه بیشتر بدت میاد. شاهین. ما جفتی ازش بدمون میاد واقعا. محبوب تو کیو انتخاب میکنی؟ شاهین. از تو دخترها هم شاهین. بازم شاهین. شاهین خالصانه که ازم. چون شاهین شما فینگلیش کنستی همون شاهین هم خونده میشه. اوکی. مثلا یه سری آدم اومدن گفتن که کارگردان اومده گفته که سگت بگو که سگت مرده، ولی خب اصلا همچین چیزی امکان پذیر نیست. اصلا نمیگم. به خاطر اینکه واقعا هیچ کسی اونجا به ما ندا نمیداد، هیچ کس نمیگفت بیا بگو اینو بگو اونو بگو، این کارو با این آدم بکن اون کارو با این آدم بکن. شما همه عقب میشناختید. یعنی این که میگن اینا از قبل با هم هیچ رابطه‌ای نداشتن دروغه. پوری. منو ترانه نه منو محمود واقعا همون نمیشناسیم. نه شما دوتا نه. حتی مثلا نه شاید تو نگار رو بقیه میشناختی، نگار ایکس رو میشناختی. از اینکه یه آدمی اونجا بود و دیدش پراش ریخت، خب من اینجا چیکار میکنم؟ اون آدم کی بوده؟ نمیتونم بگم ولی اول اسمش پیکسیه. یه جامعه کوچیک بود توی ویلای کوچیک. خب هر کسی یه شخصیتی داره. یکی مثل علی اون شکلی پرخاشگری میکنه، یه سری حرف اون شکلی میزنه. یکی مثل شاهین و طناز میان باهات مثلا تر رفاقت میریزن، بعد میان پشتت اونجوری میگن فرشادو هضم میکنم. میدونی این واقعا خودش یه جامعه کوچیکه. مثلا به صورت یه مثال بخوام بهت بزنم، سیزن 1 فکر میکنم اسپانیش و لاتینان آره قشنگ اونا که پوشششون فرق میکنه. اونا خیلی دارک. نه اصلا یعنی پوشششون فرق میکنه. پوشششون یه جور دیگه است. و ما هم اینا سعی میکردن که یه جوری باشه که واسه فرهنگ ایران و کلا خانواده هایی که میبینن هم مشکل ساز نباشه. امیرحسین به سودا بشین پاشو میده. خب آقا این واقعیت داره؟ واقعا من نمیفهمم چرا. من یه انیمیشن دیدم واسه شون درست کردن، امیر به سودا میگه بشین پاشو دست بده. اصلا خب ما هممون داریم تو زندگیمون آدمایی بودن که اینجوریه. بعد خود آدم بعضی وقتا تو اون رابطه هست نمیفهمه، ولی از بیرون که میبینی تازه اینو متوجه میشی. به نظرم این نکات مثبت این برنامه. عاشقم شدم تو اون ویلا. واقعا باور نکردنیه. خوشگل‌ترین دختر برنامه کیه؟ نگار. محبوب حالا من اونجوری نمیپرسم که دعوا خوشگل‌ترین پسر برنامه کیه محبوب؟ یادم نمیاد کیا بودن. اون آقای نیست. اون آقا نه آقای زاویه. زاویه فک نه. آقای زاویه من بهش میگم. متصابه اصلا. واقعا چون حسم بیشتر به دختراست نمیتونم پسرا. محمود بگو. بخوام بگم سیاوش خب قیافه فوتوژنیک و قفنی داره. حرفی دارم. میخوام بگم که واقعا اگر کسایی که میخوام برای من و دوست پسرم و کسایی که واقعا الان اومدیم توی این پلتفرم حاشیه‌ای درست کنن یا چیزی بگن باور نکنین، به خاطر اینکه واقعا کسایی هستن که دوست دارن از ما فالوور بگیرن، دوست دارن ما برن بالا یا دوست دارن دیده بشن یا دوست دارن که بگن که آره ما اینجوری اونجوری. نه بابا ما اصلا واسه ما مهم نیست. اشاره غیر مستقیم داره به اکسش بکنم. قرار نیست هر چیزی جنبه آموزشی داشته باشه وگرنه اینجوری میشه شبکه 4 تلویزیون ما. یعنی اونجوری نباشه. واقعا حقیقت جامعه بدتر از این چیزاست که شما میشه دارید میبینید. خیلی